خیلی ممنون، خیلی متشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا و نبینا ابی القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين المنتجبين المعصومين المطهرين سیما بقیت الله فی الأراضین. خیلی خوش آمدید برادران عزیز، خواهران عزیز، علما، شخصیت‌ها، خانواده‌های محترم شهیدان، جوانان پرشور و کم نظیر تبریز که حقیقتاً مردم تبریز، مخصوصاً جوانهای تبریز، در کشور نمونند و کم نظیرند. خیلی خرسندم از اینکه به حمدالله امسال هم این توفیق رو پیدا کردیم که در یوم الله 29 بهمن که حقیقتاً یوم الله هست، جزو روزهای خدایی است، شما رو در این حسینیه زیارت کنیم. و این نکته رو من در اول عرض کنم که این یوم الله رو مردم تبریز آفریدند. ایام الله روزهای جلوه ویژه خدای متعال است. گاهی نیت مردم، همت مردم، اراده مردم یک چنین روزی رو می آفریند. مردم تبریز در سال 56 این روز رو در 29 بهمن آفریدند، با همتشون، با بصیرتشون که حالا بعد عرض خواهم کرد. البته این اولین بار نبود، آخرین بار هم نبود. طول تاریخ اخیر ما پر است از پیشگامی مردم تبریز و آذربایجان در مسائل مهم، در حوادث مهم و سرنوشت ساز پره. در همین دوران انقلاب شما نگاه کنید، در حوادث اول انقلاب شما جوانها یادتون نیست تبریزی ها شق القمر کردند، به معنای واقعی کلمه. توطئه‌ای که دشمن در تبریز تدارک دیده بود، به دست خود مردم تبریز این توطئه خنثی شد به بهترین وجه. امام فرمودن همون وقتی که همه نگران بودن که چه خبر خواهد شد تبریز، از اطراف لشکر کشی کرده بودن دشمنان ضد انقلاب که بتوانند تبریز را از انقلاب جدا کنند. امام فرمودن که به این مضمون که نگران نباشید، تبریزی‌ها خودشون جواب خواهند داد. همین هم شد. از اون روز بعد در دفاع مقدس، بعد در حوادث اون، بعد در سال 88
بعد در 9 دی که همه کشور 9 دی، تبریز 8 دی، یه روز جلوتر زودتر. در همه جا پیشگام بودن الحمدلله. عزیزان من، در این گام دوم هم پیشگام باشید و انشاءالله خواهید بود. مردم تبریز به یوم الله 29 بهمن افتخار میکنند. ببینید این نکته است، این خیلی مهمه. یه عده‌ای ضعیفند، بیچارند، منفعلند. یه روزم ممکنه یه حرکت انقلابی کرده باشن، حالا زیر فشار توطئه دشمن و البته تمایلات دنیایی از گذشته خودشون شرمسارند. مردم تبریز مثل اکثر ملت ایران به گذشته انقلابی خودشون مفتخرند، افتخار میکنن، سرشون رو بالا میگیرن، میگن ما بودیم که این حرکت انقلابی 40 رو، 40 ها رو راه انداختیم. راست میگن، افتخار میکنن. و همین آمدن شما اینجا، این اجتماع عظیم و پرشور شما، به خصوص جوانان عزیز، یکی از محورها و از نشانه های این افتخار بزرگ و پرمعناست. خب من یک جمله‌ای راجع به 29 بهمن میخوام عرض بکنم که حرف اصلی من اون جمله است. لکن قبل از آنی که اون رو بگم 2 تا نکته رو میخوام تکرار کنم. این فرصتی است برای من. نکته اول، من در پایان این بیانیه از مردم ایران برای راهپیمایی 22 بهمن تشکر کردم، لکن اون تشکر بینی و بین الله خیلی کمتر و کوچکتر از اون چیزی بود که حق ملت ایرانه. ملت ایران در 22 بهمن امسال کار بزرگی انجام دادن. من به شما عرض بکنم این حضور پرحجم مردم در خیابانها که گزارشی که به من دادن در همه کشور یا در 198 شهرهای کشور یا بیشتر جمعیت از سالهای قبل بیشتر بود، یه جاهایی 50% بیشتر بود، یه جاهایی 40% بیشتر بود، یه جاهایی 30% بیشتر بود. این حرکت دشمن میبینه، البته کتمان میکنن در تبلیغات. در تبلیغات میگن هزاران نفر آمدن توی خیابانهای ایران، دیگه نمیگن میلیون ها نفر. در همه شهرها مجموعاً 10 میلیون آمدن توی خیابان. اینه نمیگه، اما میفهمه، دشمن میفهمه. و همه میدانن در دنیا اون کشوری که مردمش اینجور متحد وسط میدان باشن، هیچ آسیبی از کید دشمن نمیشه به او زد. این همه میدونن. یعنی این حضور شما در صحنه سیاسی کشور و صحنه انقلابی کشور و یادبود 22 بهمن سال 57 در همه کشور، این یک حرکت سیاسی و امنیتی مهمی بود که به وسیله ملت ایران انجام گرفت. خدا رو باید سپاسگزار بود. دلها دست خداست، دلها دست خداست. الیک نقلت الاقدام و الیک مدت الاعناق. دستها به سوی خدا درازه، دلها دست خداست. خدا مردم را آورد، از خدا سپاسگزاری میکنیم، از مردم عزیز هم با همه وجود سپاسگزاری میکنیم. مردم آمدن همون شعارها رو دادن. شعار مرگ بر آمریکا عرض کردم اون روز،
که این به معنای ملت آمریکا نیست. اون مصداقش رو در 19 بهمن بنده معین کردم که مراد کیست. حالا عرض میکنم مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر سلطه‌گری، مرگ بر تجاوزگری، مرگ بر دست درازی به حقوق ملت ها. معناش اینه. یک حرکت روشنفکرانه، آگاهانه، انسانی و پرمعنا و پرمضمون رو مردم با این شعار در همه جای کشور انجام دادن که واقعا جای سپاسگزاری است. یه عده‌ای خودشون ضعیفن، خودشون منفعلند، میگن انقلاب ضعیف شده. خودشون ضعیفن، قیاس به نفس میکنن. خودشون دل باختند، دلشون رو از دست دادند، خیال میکنن مردم همینجورن. ضعف‌های خودشون رو به مردم نسبت میدن. نه، مردم اینن که شما در خیابان‌ها روز 22 بهمن مشاهده کردید. خداوند شماها رو، ملت ایران رو، مجموعه پرهمتی که اینجور با بصیرت از انقلاب خود، از نظام خود، از هویت خود، از کشور خود دفاع میکنه مورد رحمت و لطف خودش قرار بده. این نکته اول. نکته دوم راجع به این جوانهای عزیز است که در راه امنیت کشور جانشون فدا شد. خب ظاهر قضیه این است که 20 نفر جوان به شهادت رسیدن. ما که شهید خیلی دادیم، اما این نکته قابل تأمله. این ما رو باید آگاه کنه، هوشیار کنه که امنیت به چه قیمتی به دست میاد. ببینید اینایی که از امنیت موجود کشور استفاده میکنن در کارشون، کاسبیشون، هنرشون، ورزششون، درس خوندنشون، همه کارشون استفاده میکنن و بعضی از همین استفاده کننده ها که نمک خوردن نمکدان رو میشکنن. این امنیتی که ما در اون زندگی میکنیم به این قیمت به دست میاد، به قیمت خون جوانان ما، بهترین جوانهای ما، این جوانهای اصفهانی. درود خدا بر اونها، درود ملائکه الهی بر اونها، درود خدا بر مردم شهید پرور اصفهان که پریروز اون تشییع جنازه عجیب رو برای این جوانها به راه انداختند. مردم اصفهان هم جزو پیشگامان این نهضت و این حرکت هست. این خیلی کار مهمی است. ما یادمون نره که امنیت چجوری حفظ میشه. امنیت مرزهای ما، امنیت داخل کشور، امنیت جاده ها، امنیت شهرها، امنیت عجیب این همه جمعیت در روز 22 بهمن، این جمعیت عظیم در 22 بهمن و این حوادث با امنیت به پایان برسه، این چیز کوچکیه؟ این چیز کمیه؟ کیان اینایی که امنیت رو حفظ میکنن برای ما؟ قدرشون رو میدانیم، اونها رو میشناسیم. درود خدا بر سپاه پاسداران و بقیه عناصر حافظ امنیت، بر نیروی انتظامی، بر ارتش، دیگران که اینجور فداکاری میکنند و جانبازی میکنند. این انقلاب، این عزت ملی، این امنیت، اینا با این جانفشانی ها به دست آمده. خب اما در مورد قیام تبریز، این نکته‌ای که در باب قیام 22 بهمن تبریز که یک قیام بود، واقعا یک قیام به معنای واقعی کلمه بود، البته در یک شهر بود اما اثر گذاشت بر روی تمامی کشور. همه رو کشوند، وارد میدان کرد و منتهی شد به اون انقلاب عظیم و مردمی
نکته مهمی که در قیام تبریز بود و خدا به اون برکت داد این است که مردم تبریز توانستند وقت شناسی کنند، این یک، و اقدام به هنگام کنند، این دو تا خیلی مهم. در همه حوادث شخصی و اجتماعی این دو تا عنصر خیلی مهمه. وقت رو، موقع رو بشناسیم، بعد هم که شناختیم موقع را، فهمیدیم که وقت عمل است، اون عمل رو به موقع و به هنگام انجام بدیم، این موفقیت پیش خواهد آمد. اگر چنانچه این وقت شناسی نباشد، غفلت بشود، از اقتضای وقت غفلت بشه، یا به هنگام حرکت مقتضی انجام نگیره، اون وقت هر حرکتی که انجام بگیره بیفایده خواهد بود. در تاریخ نمونش توابینن. توابین اون جماعتی بودن که بعد از آنی که حادثه کربلا اتفاق افتاد و امام حسین عزیز دل پیغمبر با اون وضع به شهادت رسید و اون همه حادثه اتفاق افتاد، اینا به جوشش آمدن که عجب، ما نشستیم، بلند شدن قیام کردن، عده زیادی هم بودن، رفتن حکومت هم با اینا مقابل شد، همشون هم شهید شدن، کشته شدن، شهید شدن. اما آیا اثر کار 100 نفر از اونها به قدر اثر کار اون غلام سیاهی هست که در کربلا شهید شد؟ اثر 100 نفر از اونها به قدر اثر 1 نفر حبیب ابن مظاهری هست که در کربلا شهید شد؟ نه. کار رو به وقت خودش انجام ندادن. اگر شماها میخواستید دفاع کنید از امام حسین، از پیغمبر، از حریم ولایت، از حرکت حق در مقابل باطل یزیدی، روز عاشورا باید میکردید. وقت رو از دست دادید. این تاریخ، در تاریخ یک نمونه‌های اینجوری داریم. فراوان البته از این قبیل در تاریخ من فراموش نمی کنم اول انقلاب امام روز 12 به همان وارد تهران شدن دیگه. در بهشت زهرا امام فرمودن من دولت تشکیل میدم، وعده دادن که من دولت تشکیل میدم، زمینه هم کاملا آماده بود. خب روز به نظرم حالا دقیق یادم نیست، روز 14 بود، 14 15 بود، امام فرستادن دنبال ماها، چون مسئول فراهم کردن مقدمات تشکیل دولت شورای انقلاب بود که ماها بودیم، بنده عضو شورای انقلاب بودم و یه چند نفر دیگه. امام فرستادن دنبال ما، رفتیم خدمت ایشون تو مدرسه علوی. ایشون گفتن آقا چی شد پس؟ ببینید این درست، چی شد؟ تشکیل دولت چی شد؟ یعنی مقدماتش چرا فراهم نکردید؟ این وقت شناسی و استفاده از فرصت. بعدم همون فرداش یا پس فرداش امام دولت موقت رو معین کردن، حکم دادن و اون قضایا به اون شکل ادامه پیدا کرد. این وقت شناسی است. مردم تبریز که خدا به کار شماها برکت داد به خاطر این وقت شناسی بود. فهمیدن که الان وقتی است که ضربه رو وارد کنن. نظام حاکم با خطایی که کرد مردم رو به جوش و خروش انداخت. قضیه قم اتفاق افتاد، اونجا یه خطای دیگری کرد، عده‌ای از مردم قم رو به شهادت رسوند. زمینه آماده بود. این زمینه آماده چجوری باید بروز پیدا کنه؟ بهترین مناسبت 40 بود. مردم تبریز اینو فهمیدن. 40
شد مظهر حرکت و قیام و انقلاب. وقت رو شناختن، از وقت هم به بهترین وجهی استفاده کرد. لذا خدا برکت داد. این درس است. عزیزان من، امروز نظام جمهوری اسلامی در بهترین فرصت هاست. امروز فرصت کار است. امروز فرصت حرکت است. حرکت دولت، حرکت ملت، حرکت مسئولین، هر کدوم در جای خودشون و کار خودشون. جوان امروز باید حرکت کند، از فرصت استفاده کنه. موقعیت امروز متناسب است. یک جمعیت زیاد، یک کشور بزرگ، این همه ظرفیت که من تو بیانیه به اندکی از اونها اشاره کردم. ظرفیت‌های کشور خیلی بیش از اون چیزی است که تو کاغذهای ماها، تو نوشته‌های ما، تو گفته‌های ما آمده. هر جایی از کشور، همین آذربایجان شما و تبریز شما که آقای امام جمعه محترم الان گفتن و درست گفتن، دریایی از ظرفیت‌های گوناگون اقتصادی و علمی و اجتماعی و هنری و بقیه جنبه‌های زندگی است. دریایی است از ظرفیت. این ظرفیت‌ها باید شناخته بشود، از اونها استفاده بشود. کی باید بکنه این کار رو؟ ما مسئولین. به عهده ما مسئولینه. البته این که میگم ما مسئولین، معناش این نیست که تکلیف از گردن جوانها برداشته است. من گفتم آتش به اختیاری که ما گفتیم معناش اینه. یعنی همه جوانها، همه گروه‌های مؤمن در زمینه‌های مختلف، هر کاری که براشون میسر است مطابق با قوانین کشور و مصلحت کشور باید انجام بدن. معطل کسی نباید بمانن. دشمن ما هم ضعیف است. بونی که بلیرم قبلا بویر میسوز بنده بلیرم. خدا انشالله خیرتون بده، خدا انشالله حفظتون کنه. خب در کشور ظرفیت، دشمن ما امروز ضعیفه. ببینید بنده بارها تکرار کردم، نمیخوایم ساده لوحی به خرج بدیم. بنده بارها گفتم دشمن نتوان ضعیف و بیچاره شمرد. یعنی اینجور نباشه که ما غفلت کنیم از نقاط قوت دشمن، اما وقتی که درست نگاه میکنیم ببینیم دشمن گرفتاره. دشمن اصلی نظام جمهوری اسلامی که استکبار است، مظهرش رژیم متجاوز آمریکاست. امروز گرفتار، هم گرفتار مسائل داخلیشه، هم گرفتار مسائل خارجیشه. گرفتار درگیری میان سران کشور هست، با هم دیگه اختلاف دارن سر قضایای مختلف که توی خبرها میبینید. گرفتار بدهکاری عجیب و غریب دولت آمریکاست به مردم خودش و به کشورهای خارجی. یعنی 1.5 تریلیون دلار اینا گرفتار وام و بدهکاری هست. گرفتار مشکلات اجتماعی داخلش. در مردم آمریکا طبق اسنادی که خودهاشون میگن، اینا اطلاعات داخلی ما نیست، اطلاعاتی از خود اونا گرفتیم، توی مطبوعاتشون، توی بعضی از اسنادشون اینها هست که در اختیار ما قرار گرفته. مردمشون دچار، جواناشون دچار افسردگی، دچار خودکشی. قتل در اونجا بیشتر از همه دنیا. در روز تعداد زیادی قتل در آمریکا انجام میگیره. قتلای مردم به دست همدیگه
قتل‌های مردم به دست پلیس. اعتیاد و مواد مخدر در سالی 100 میلیارد دلار هزینه مواد مخدر در آمریکاست. 50 میلیارد دلار، اینا از آمارهای خودشونه، 50 میلیارد دلار آمریکا خرج میکنه برای مبارزه با مواد مخدر در میان کشور و بی اثر نداره. روز به روز مواد مخدر اونجا رو به توسعه است. گرفتارن. این گرفتاری هاست که موجب می شود که شما در سوریه وضعشون رو ملاحظه کنید، در افغانستان وضعشون رو ملاحظه کنید، در عراق وضعشون رو ملاحظه کنید. همین گرفتاری ها اون وقت اینا رو عصبانی میکنه. اون وقت ببینید شما اون دولت مردان حالا ضعیف العقل یا واقعا همونطور که گفتیم واقعا احمق درجه یک عصبانی میشن علیه ملت ایران، بنا میکنن فحاشی کردن، بدگویی کردن، خودشونو به در و دیوار میزنن، کنفرانس ورشو رو تشکیل میدن، به جایی نمیرسه کشورهای همکار خودشون رو، مزدورهای خودشون رو، دولت‌های مرعوب و ضعیف رو دعوت میکنن در ورشو برای اینکه علیه جمهوری اسلامی ایران اونجا تصمیم گیری کنن، به نتیجه هم نمیرسه. اینها همه نشانه ضعف دشمنه. پس دشمن ضعیفه. وقتی دشمن ضعیفه هارت و هورت زیاد میکنه، جنجال زیاد میکنه. این جنجال نبایستی تو دل فلان مسئول رو خالی کنه یا فلان جوان رو دچار اشتباه و خطا بکنه، خیال کنه که حالا چه خبره. نه، اون روزی که این انقلاب یه نهال ضعیفی بود، همه اینا دست به یکی کردن این نهال ضعیف رو از زمین بکنن، نتونستن. امروز اون نهال ضعیف به این درخت تناور، این شجره طیبه عظیم تبدیل شده، هیچ غلطی نمی‌کنن. همون جمله‌ای که حضرت زینب به یزید فرمود کد کیدک وسعس عیک و فوالله ما تمحو ذکرنه. هر غلطی میخوای بکنی، میتوانی بکنی، بکن، بدان که هیچ غلطی نمیتوانی بکنی. البته آبروی خیلی از سران کشورهای بظاهر مسلمان در این حوادث رفت، آبروشون بر خاک ریخت. اینایی که نشستن با رژیم صهیونیستی در ورشو و امثال اونجا علیه اسلام و مسلمین و جمهوری اسلامی با صهیونیست‌ها و آمریکایی‌ها هم پیمان شدن. اینها آبرویی در بین ملت خودشون هم ندارن. حالا چه این بعضی از این عرب‌های منطقه خلیج فارس، چه بعضی دیگه، بین خودشون هم ملت خودشون هم آبرویی ندارن. اینها اینجوری هستند. من عرضم اینه، من میگم الان ما در نشاط 40 سالگی و آمادگی و قدرت لازم برای حرکت به طرف جلو هستیم. امکانات داریم، ظرفیت داریم. این مشکلاتی که وجود داره همش قابل رفعه. گرانی قابل رفعه، کاهش ارزش ریال قابل رفعه،
مشکل مسائل تولید داخلی قابل رفع، اینا همش قابل رفع. یه مقداری صبر، یه مقداری تدبیر، یه مقداری اتحاد و اتفاق، یه مقداری جدیت در حرکت، این چیزا رو لازم داره. اینا همش ما امکاناتمون بسیار خوب، دشمن هم در حال ضعف و انشاءالله ضعیفتر شدن هرچه بیشتر. از این فرصت باید استفاده کرد، مثل همون جوری که شما در 29 بهمن سال 56 شما تبریزی ها از فرصت استفاده کردید، ضربه خودتون رو وارد کردید، کار خودتون رو کردید، اقدام به خودتون رو کردید. من به شما جوان ها عرض میکنم، چون فردا مال شما جوان هاست، این کشور مال شما جوان هاست. جوان ها خودسازی کنند، خود را آماده کنند، از لحاظ روحی، از لحاظ جسمی، از لحاظ علمی، از لحاظ توانایی های مدیریتی. کشور باید به دست جوان ها اداره بشه. از مشورت پیران، از تجربه پیران استفاده کنن، اما جوانها موتور پیشران کشور جوانهاند. جوانها خودشون رو آماده کنن، همونطور که عرض کردم، هم از لحاظ روحی و معنوی، هم از لحاظ اخلاقی، هم از لحاظ علمی، هم از لحاظ درس خوندن، هم از لحاظ جسمی، هم از لحاظ توانایی‌های مدیریتی، تشکیلاتی، انجمنها، خودشون رو آماده کنن جوانها برای اینکه بتوانن آینده این کشور مال شماست، باید بتونید اداره کنید. این کشور رو میتونید سر قله برسونید. خداوند انشاءالله شماها رو حفظ کنه، به شماها توفیق بده، این آمادگی رو انشاءالله در مرحله عمل نشون بدید با ثبات قدم که خیلی مهمه. این توصیه به شما جوانها و توصیه به مسئولین کشور هم این است که دشمن رو درست بشناسن، فریب خدعه دشمن رو نخورن. دشمن از طرق مختلف وارد میشه، گاهی دندان نشان میده، گاهی مشت نشان میده، گاهی هم لبخند نشان میده. اینا همش به یه معناست. لبخند دشمن هم مثل همون دندان نشان دادن دشمنه، فرقی نمیکنه، دشمنی است. قد بدت البغضاء فی افواههم و ما تخفی صدورهم اکبر. اونی که در دلهای نجس و سرشار از بغض و کینه اونها وجود داره از اسلام و مسلمین و بخصوص از جمهوری اسلامی، خیلی بیشتر از اون چیزی که در حرفاشون ظاهر می شود. فریب دشمن رو نخورن، خدعه دشمن رو قبول نکنن. امروز شما ملاحظه می کنید غربی ها به معنای واقعی کلمه دارن خدعه می کنن دیگه. حالا آمریکا که دیگه از خدعه کارش گذشته، کاملا آشکار و شمشیر از روست. اروپایی هم دارن همینجور با خدعه عمل میکنن. من نمیگم چه کار کنن، بشینن دولتی ها فکر کنن، مواظب باشن مخدوع نشون، مواظب باشن فریب نخورن، رو دست نخورن از دشمن، با امید اینکه حالا بتونیم یک کاری بکنیم خودشون رو و ملت رو دچار مشکل نکنن، هم فریب نخورن، هم وحشت نکنن از دشمن. بدانن که دست خدا بالای دست هاست و خدای متعال طرفدار و پشتیبان ملتی است که دین او رو نصرت میکنن و یاری میکنن و این ملت به حمدالله داره این کار رو انجام خواهد داد. شهدای عزیز ما حق بزرگی به گردن ما دارن. یاد شهیدان رو زنده بدارید. اینی که آقای امام جمعه محترم اشاره کردند که ارتباط با خانواده‌های شهدا و بازماندگان شهدا و تجلیل و تکریم نام بزرگ شهیدان، این جزو کارهای خوب و کارهای اصلی است. نام شهدا، خانواده شهدا و اعتبار شهدا رو روز به روز باید افزایش داد. اینها
شاخصهای این راه هستند و خوشبختانه جوانهای ما همیشه آمادن، همیشه آماده بودن، همیشه آماده هستند و رحمت خدا بر امام بزرگوار و بر شهیدان بزرگوار. من به شما عرض بکنم انشاءالله شما جوانهای عزیز ما اون روزی رو خواهید دید که تمام اون چه که امروز من گفتم و مکرر تکرار کردم در زندگی شما همه اونها متجلی خواهد شد به حول و قوه الهی. خداوند انشاءالله شما همه رو حفظ کنه. دل ما در اونجا هست ولی خود اون جسممون هم نیاد، دل ما اونجاست. انشاءالله موفق باشید و السلام علیکم و رحمت الله.